قریب به 30 سال در نقارخانه آستان قدس رضوی مشغول خدمت هم. 27 سال که نقاره میزنم و در خدمت آقا هستم. حدود 10 سال به صورت رسمی تقریبا میام برای خدمت حضرت رضا. نقارخانه آستان قدس رضوی بیش از 500 سال سابقه داره که هر روز صبح و بعد از ظهر قبل از طلوع آفتاب و بعد از غروب آفتاب نقاره نواخته میگن. ما از قدیم که جدمون و اینا همه نقاره زن بودن تا الان که موروثی به ما رسیده. نقارخانه تقریبا از زمانی که شروع به کار شد از نسل ما در نقاره خدمت میکردن. اجدادمون رو واگذار کردن به ماها. یه ما نمیتونیم بخاطر کار ترکش کنیم این کار. فلسفه نقاره در قدیم برای اعلام خبر بوده. بعد از ظهور اسلام در ایران نقاره به عنوان اعلام اوقات وقت شرعی مثل طلوع آفتاب، غروب آفتاب، جشنا و اعیاد برگزار میشه. روزای وفات و شهادت و اینا دیگه نقارخانه تعطیل میشه. تا الان فقط در آستان قدس رضوی است که نقاره نواخته میشه. وسایلی که دارید باش میزنید چیه؟ کرناس، طبل که این ادوات مونه اینجا. طبل ها به مرور زمان که نواخته میشه پاره میشه، مجبور میشیم چی؟ اینا رو باز مجددن تعویض کنیم. تعویض اونا هم با پوست گاو انجام میشه. پوست گاو رو خریداری میکنن، بعد اینجا ما به صورت دایره واری در میاریم، ازش استفاده میکنیم برای کشیدن رو تبل ها. آجا خانزا، 3 دقیقه قبلش بیرون تبل سرد نشه بهتره. حاج احمد آقا پدر بزرگ من هستم. خدا بیاموز بیش از 72 سال سابقه خدمت داشتن، سنشون هم 94 سال بود. حاجه‌ها 2 سال پیش به رحمت خدا رفت. شاید بگم کمتر کسی پیدا بشه که مثل حاجه‌ها خالصانه خدمت کنه.
ماشین کار میکنیم ولی هر روز صبح بعد از ظهر غروب آفتاب و طلوع آفتاب ما در اینجا خدمت حاضر. ما اینجا خادم هستیم ولی هدیه ناچیز میگیریم اینجا. خب همین برکت زندگیمونه همین.